مردم قرن 19 در طول عمر خود جنگ را هم دیدند که 10 الی 20 سال نه، بلکه فقط 38 دقیقه دوام داشت. در تاریخ برای اولین بار این اتفاق می افتاد که قبل از اینکه خبر جنگ به جای برسد، جنگ تمام شده بود. یک جنگ مشهور در افریقا به نام انگلو زنزیبار از طرف کتاب گینس لقب کوتاه‌ترین جنگ تاریخ را گرفته است. اما سوال در اینجاست که این جنگ بین کدام دو کشور رخ داده است و در ظرف نیم ساعت چگونه تمام شد؟ به کانال باورکو یک بار دیگر خوش آمدید. دوستان، این جنگ در این جزیره که به نام زنزیبار در اقیانوس هند بود رخ داده است. از افریقای شرقی 40 کیلومتر دور این جزیره تحت حکومت سلطنت عمان قرار داشت. همه چیز به خوبی پیش می رفت که ناگهان یک قدرت در بین آمد که کوشش می کرد توسط سیاست خود بالای زنزیبار و افریقای شرقی حکومت کند. بله ها، ما درباره امپراتوری بریتانیا صحبت میکنیم. بالای افریقای شمالی امپراتوری بریتانیا از قبل چشم دوخته بود. آنها در تلاش این بودند که از این موقعیت استراتژیک استفاده کرده و تمام منابع قیمتی آنها را به هر حالت از خود کنند. بریتانیایی ها خود را خیلی پیشرفته فکر میکردند، بالخصوص به مقابله کشورهای شرقی مثل هندوستان، افریقا و بعضی کشورهای عربی. تا زمانی که زنزیبار در کنترل سلطنت عمان می بود، خواب بریتانیایی ها برای کنترل بالای این جزیره به حقیقت نمی پیوست. آن زمان پادشاه عمان سید بن سلطان بود که یک شخص شجاع، نترس و با اصول بود و به همین دلیل است که او را به لقب شیر عمان نیز یاد می کنند. ظاهر است تا زمانی که این شخص موجود بود، بریتانیایی ها بالای هیچ یک از مناطق عمان تسلط کرده نمی توانستند. در سال 1856 زمانی که پادشاه درگذشت، بین پسرانش به خاطر تاج و تخت جنگ ها صورت گرفت. این همان وقت بود که عمان به 2 حصه تقسیم شد. پسر بزرگش توائینی بن سعید تخت عمان را کنترل می کرد و پسر کوچکش ماجد بن سعید جزیره زنزیبار را از عمان جدا کرد و یک کشور مستقل اعلام کرد. در حالی که در چندین سال زنزیبار یک کشور تحت حاکمیت عمان بود، بعد از استقلالش کشورهای زیاد عربی او را به رسمیت نشناختند. اما برای امپراتوری بریتانیا از این کرده موقع بهتر نبود. آنها بالای سر ماجد بن سعید دست مانده و زنزیبار را مملکت جدید قبول کردند. هر قسمی که بود، حال بریتانیا وارد سیاست این کشور شده بود. مهمترین منبع درآمد زنزیبار آخرین بازار برده‌فروشان در جهان بود، یعنی جایی که غلامان خرید و فروش می شدند. غلامان را با رسمان بسته می کردند و از راه افریقا به زنزیبار می آوردند. بعضی وقتها غلامان در کشتی رسمانهای خود را می بریدند و به اقیانوس هند خود را می انداختند. بعضی ها مریض می شدند و بعضی ها هم فقط در همین سفر 40 کیلومتری می مردند. اجساد آنها را به دریا می انداختند. همه این غلامان را در زنزیبار می فروختند. اینجا چند صد غلام را در اتاقهای کوچک بدون هوا و غذا نگهداری می کردند. غلامها را در اوایل قسمی می فروختند که به یک لین استاد شده و در درخت بسته می کردند. بعداً آنها را با شلاق می زدند تا ببینند چقدر برداشت درد را دارند. هر کس زیادتر مقاوم بود، قیمتش بالاتر می بود. با گذشت سالها پادشاهان زیاد بالای زنزیبار حکومت کردند. بزرگترین منبع عاید آنها مارکت برده‌فروشان و حمایت بریتانیا بود. برای پادشاه در زنزیبار یک قصر مجلل ساختند که روبروی دریا بود. در این قصر هر امکاناتی بود که در آن زمان در تصور کردن هم دشوار بود. از همه مهمتر، این قصر در افریقای شرقی اولین تعمیری بود که سیستم برق داشت. در این قصر از چوب کار گرفته شده بود و داخل محوطه قصر تمام تعمیرهای دیگر توسط پل به اینجا وصل می شدند. اعتبار بریتانیایی ها از این مارکت برده‌فروشی زنزیبار در سراسر جهان خراب شده بود، به خاطر که تنها همین ها بودند که پادشاه را حمایت می کردند. پس آنها بالای پادشاه فشار وارد کردند تا بازار برده‌فروشان را بسته کند. بعد از کوشش‌های فراوان در سال 1873 آخرین مارکت برده‌فروشی در جهان بسته شد. از همه این چیزها معلوم می شد که کنترل بریتانیایی ها بر زنزیبار قوی و قوی تر شده می رفت. اگر تا حال ویدیو را لایک نکردید، پس ویدیو را لایک کرده و کانال ما را سابسکرایب کنید. سلطنت به همین روال ادامه داشت که در 25 آگوست 1896 سلطان تحت حمایت بریتانیا درگذشت. مرگ او توسط زهری که پسر کاکایش به نام خالد بن برگش داده بود به وقوع پیوست و خالد بدون حمایت بریتانیا
بر تخت سلطنت نشست. بریتانیایی ها می خواستند پادشاه بعدی نیز باید به دل آنها باشد. آنها حمود بن محمد را انتخاب کرده بودند. بریتانیایی ها از کار خالد بن برگش اطلاع حاصل کردند و برای او در قصرش یک پیام ارسال کردند که خودش یک اخطاریه بود. در کاغذ آمده بود که تا ساعت 9 صبح روز 27 آگوست قصر باید تخلیه شود. پادشاه خالد تمام نیروهای خود را در قصر جمع‌آوری کرد و خود را در قصر حبس کرد. به همراه همین اخطاریه کشتی‌های دریایی بریتانیا از 4 اطراف زنجیبار را محاصره کردند. 2 شب بعدی خیلی سخت گذشت. بالاخره 27 آگوست فرا رسید و ساعت 8 صبح، 1 ساعت قبل از ختم اولتیماتوم، از طرف سلطان به کنسول بریتانیایی یک ورق رسید که در آن نوشته شده بود که من آماده هستم توسط صحبت کردن این مسئله را حل کنم. بریتانیایی ها در جواب گفتند گفتگو زمان صورت میگیرد که چیزی برایت گفته بودیم اول به او عمل کنی. ساعت 8:30 خالد یک پیام دیگر فرستاد که در آن نوشته بود من تخت زنجیبار را رها کردنی نیستم و فکر نمی کنم بریتانیایی ها آنقدر جرأت داشته باشند که با من بجنگند. کنسول بریتانیایی در جواب گفت ما هم قصد حمله نداریم، اما این بدین معنی نیست که ما حمله کرده نمیتوانیم. در این زمان به تعداد 2800 گارد در 4 اطراف قصر زنجیبار موجود بودند. در بین این عساکر بعض مردم عام، گاردهای شاهی، کارمندان قصر و غلامان شخصی پادشاه نیز شامل بودند و برای اینکه با بریتانیا شانه بزنند یک کشتی بزرگ را در اقیانوس هند استاد کرده بودند که قیمت آن به 32000 پوند می رسید و در سال 1873 توسط ملکه ویکتوریا به پادشاه زنجیبار هدیه داده شده بود. با وجود همه اینها 2 کشتی بخار دیگر نیز برای مقابله با بریتانیایی ها در اقیانوس هند آماده بودند. دقیقاً ساعت 9 زمانی که اولتیماتوم به ختم رسید، از طرف نیروی دریایی بریتانیا 2 رزمناو، 3 قایق توپدار و 150 تفنگدار دریایی به سوی جزیره در حال حرکت بودند. به یادتان باشد که این 150 نفر باید با 2800 نفر پادشاه می جنگیدند. دقیقاً ساعت 9:02 هر 3 کشتی توپدار به نامهای ریکون، تراش و اسپارو بالای قصر فایر را شروع کردند. در حمله اول توپ 12 پوندر را از بین بردند. او کشتی شاهی را که ملکه برای سلطان تحفه داده بود او را هم در یک فایر تباه کردند. چون نزدیک هاربر بود پس قسمت بالایی آن زیر آب نمی رفت و کارمندان گلاسکو پرچم بریتانیایی را نشان داده و خود را تسلیم کردند. بریتانیایی ها می خواستند خالد بن برگش را دستگیر کرده و با خود به هندوستان ببرند، اما او قبل از شروع حملات با چند تن از اعراب دیگر فرار کرده بود. از 2800 نفر نیروی پادشاه 500 نفر به خاطر همین فایرهای توپ کشته شدند. نیروی دریایی بریتانیا تقریبا 500 پوسته، 4100 قلاب مرمی سلاح خودکار و 1000 مرمی رایفل استفاده کرده بودند. ساعت 9:37 نیروهای بریتانیایی وارد قصر شدند و همان چند سرباز باقی مانده قصر هم تسلیم شدند و 9:38 نیروی دریایی بریتانیا پرچم سلطان را پایین کردند. جای حیرت این است که پادشاه 500 نفر خود را از دست داده بود، اما بریتانیایی ها فقط 1 ملوان زخمی داشتند. بعداً معلوم شد که خالد بن برگش به افریقای شرقی تحت سلطه جرمن ها پناه برده بود. در آن زمان در افریقای شرقی 2 قدرت بزرگ موجود بود، یکی بریتانیایی ها و دیگر جرمن ها. آنجا بعد از تسلط بر قصر، بریتانیایی ها پادشاه دست نشانده خود را به نام حمود بن محمد را و پادشاهی زنجیبار نشاندند. همین جنگ 38 دقیقه‌ای در تاریخ برای زنجیبار حکومت سخت‌تر بریتانیایی را به میان آورد. بعد از آن زنجیبار یک مستعمره غیر مستقیم بریتانیایی ها تحت حاکمیت حمود بن محمد بود و با مدت 10 سال 17200 غلام زنجیباری از سراسر زنجیبار جمع‌آوری شد و آزاد شدند و از تمام زنجیبار بردهداری را ریشه‌کن کردند. در قرن 18 و 19 کشورهایی را که بریتانیا تحت مستعمره خود گرفته بود آیا به تمدن بشری فایده رسانده و یا نقص؟ نظریات شما چی است؟ امیدوار هستم این ویدیو هم مثل ویدیوهای دیگر ما مورد پسندتان قرار بگیرد. اگر ویدیو مورد پسندتان قرار گرفته است ویدیو را لایک نموده و کانال ما را سابسکرایب کنید.